شیطان گفت: وای بر شما، امشب وضع آسمان و زمین پریشان و عجیب شده و این نشانه بروز حادثه بزرگی است که از زمان عروج عیسی به آسمان چنین حادثه‌ای رخ نداده است. در همه جهان پراکنده شوید و ببینید این حادثه چیست. شیاطین در سراسر زمین به جستجو پرداختند، سپس نزد ابلیس آمده و گفتند: چیز تازه‌ای پیدا نکردیم. شیطان گفت: من خود برای جستجوی آن حادثه سزاوارترینم. آنگاه از جانب کوه حرا به مکه وارد شد که ناگهان جبرئیل به او نهیب زد و گفت: سلام، ما در این ویدیو قصد داریم زندگی نامه پیامبر اسلام حضرت محمد صلی الله علیه و آله را براتون روایت کنیم، پس با ما همراه باشید. دین موسی بازیچه دست یهودیان شد و دین عیسی بازیچه دست پدران روحانی قرار گرفت و وسیله‌ای شد برای سوء استفاده و غلط آموزی و قدرت در مقابل مشکلات مردم. بت پرستی و گاو پرستی افزایش یافت، جهان در گمراهی و تباهی فرو رفته و سیاهی همه جا را فرا گرفت. دیگر پیامبری برای مردم فرستاده نشد. سرزمین حجاز میدان مبارزه قبایل مختلف شد. استثمار طبقاتی ایجاد شده و مردم در فلاکت کشیده شده بودند. همه جا شرک و گمراهی پدیدار شد. قوم عرب جاهلیت، تجاوزگری و وحشیگری را شجاعت و افتخار قومش می‌دانست. دختران را آزار می‌دادند و دختران را نوعی ننگ برای خود می‌دانستند. خداوند اراده کرد تا در این تاریکی و ظلمت بر سر این بیراهه نوری تابناک و خورشید درخشان قرار دهد. او خواست تا مردی از نور با قدرتی از نور هدایت مردم جاهل را به عهده گیرد و آن انسان‌های فریب خورده را هدایت نماید. نور پاک محمدی را خداوند در آدم علیه السلام به ودیعه گذاشته بود تا در نسل خاصی از پدران و مادران منتقل شود. از روز اول خلقت نور وجود پیامبر در پیشانی آدم و اجداد حضرت نمایان بود و درخشش آن به حدی بود که مردم مبهوت می‌ماندند و علت آن را جستجو می‌کردند. این نور نسل به نسل منتقل شد تا به هاشم پدر عبدالمطلب رسید و درخشش بیشتری یافت. از آنجا که ظهور نور محمدی نزدیک شده بود، هر جا که هاشم میرفت سنگ‌ها و کوه‌ها و تمام مخلوقات پروردگار ولادت پیامبر را به او بشارت می‌دادند. مردم نیز از دیدن نور پیشانی هاشم متحیر می‌شدند، ولی علت را نمی‌دانستند. پس از آن نور حضرت محمد از هاشم به عبدالمطلب و از او به فرزندش عبدالله منتقل شد. هنگام تولد عبدالله نوری از صورتش ساطع شد که به آسمان‌ها رسید. و از کودکی در پیشانی وی نورانیت عجیبی جلوه‌گر بود. هرچه عبدالله به 20 سالگی نزدیکتر میشد، نور پیشانیش درخشندگی بیشتری میافت. مکه شهری بود که سابقه بنای آن به دوران حضرت ابراهیم خلیل باز میگشت. در آن زمان شهر مکه دارای قبایل مختلفی بود که هر یک از آنها از روش زندگی و استقلال ویژه‌ای برخوردار بودند. هر قبیله رئیس مقتدری داشت که دیگر افراد قبیله کاملا در زیر نظر و فرمان او بودند. یکی از این قبایل قبیله قریش بود که خود به 10 شاخه تقسیم می شد. یکی از شاخه های قبیله قریش بنی هاشم نام داشت که پیامبر بزرگوار اسلام به آن انتساب داشت، زیرا وی از نوادگان عبدالمطلب بود که در زمان خود در میان فرزندان هاشم بزرگ قبیله به شمار می آمد. عبدالمطلب فرزند هاشم و بزرگ قبیله بنی هاشم بود. وی 10 فرزند داشت که کوچکترین آنها عبدالله بود. هنگامی که عبدالله به 25 سالگی رسید، همراه پدر به خواستگاری بانویی رفتند که میبایست آخرین ودیعه‌گاه آن نور الهی باشد. در نزدیکی مکه قبیله‌ای به نام بنی زهره بود که در میان آن دختری به نام آمنه زندگی میکرد. او دختری یکی از بزرگان قبیله زهره بود. آری، بانویی که آخرین ودیعه‌گاه نور الهی بود، آمنه نام داشت. که چون عبدالله جوانی رشید و برومند شد، پدرش آمنه را به همسری وی برگزید. این دو جوان از نظر اصالت خانوادگی و اعتقادی و سایر ابعاد شخصیتی با یکدیگر قرابت داشته و نزدیک بودند. به همین دلیل عبدالله از آمنه خواستگاری کرد.
وهب پدر آمنه از اینکه عبدالمطلب بزرگ خاندان بنی هاشم برای خواستگاری دخترشان آمده بود اظهار خوشحالی کرده و این را بزرگترین افتخار دوران زندگی خود دانست و با کمال میل پذیرای این تقدیر الهی شد. سرانجام آمنه به عنوان عروس پا به منزل عبدالمطلب گذاشت. در نخستین ماهی که آمنه به پیامبر خدا باردار بود، نامه ای از مدینه به عبدالمطلب رسید: دخترت فاطمه در مدینه از دنیا رفته و ثروت بسیاری بر جای گذاشته است. هر چه سریعتر خود را به مدینه برسان که اموال وی در خطر است. عبدالمطلب به همراه پسرش عبدالله به مدینه رفتند و 10 روز در آنجا ماندند. هنگامی که قصد بازگشت به مکه داشتند، عبدالله بیمار شد. و بیماری او 15 روز طول کشید. تقدیر الهی چنین بود که این پدر گرامی قبل از ولادت فرزند دنیا را وداع گوید تا روی همچون ماه او را نبیند. این بود که روز 16 عبدالله در یثرب از دنیا رفت و فرزند و مادر را تنها گذاشت. سفر وی به مدینه در ماه اول بارداری آمنه و وفات او در ماه دوم بود. عبدالمطلب در سوگ پسر جوانش چنان می‌گریست که برای دلداری او هاتفی از غیب ندا داد: آن کس که خاتم پیامبران در صلب وی بود از دنیا رفت و کیست که مرگ را ببخشد؟ سپس عبدالمطلب فرزندش را غسل داد و به خاک سپرد و به مکه بازگشت. از سوی خبر وفات عبدالله به آمنه رسید. او با شنیدن خبر مرگ همسر جوانش که هنوز 2 ماه از ازدواجشان نگذشته بود عزاداری برپا نمود. عبدالمطلب نزد آمنه آمد و گفت: ای آمنه، محزون مباش که در وجود تو خاتم پیامبران است. با این سخن عبدالمطلب آمنه تسکین یافت و قلبش آرام گرفت. اجداد بزرگوار پیامبر از آدم تا عبدالله همه از ازدواجهای پاک بودند و از صلبهای مطهر به رحمهای مطهره منتقل گشتند و هرگز نکاح جاهلیت در آنها راه پیدا نکرده بود. پس از 9 ماه بارداری آمنه بالاخره پسری در روز جمعه 17 ربیع الاول که 6163 سال از هبوط حضرت آدم سپری میشد پا به عرصه این جهان گذاشت. برکت وجودش سراسر عالم را پر کرد. انسانی کامل که درخشش او تمام دنیا را پر از نور کرد. تولد او درست موقعی انجام شد که مردم غافل از همه چیز با وجدانهای خاموش در بیراهه ها پیش می رفتند. هنگام ولادت پیامبر اسلام، شیطان یا همان ابلیس فریاد بلندی کشید که همه شیاطین گرد او جمع شده و پرسیدند: ای سرور ما، چه حادثه‌ای سبب شد که اینگونه فریاد بکشی؟ شیطان گفت: وای بر شما، امشب وضع آسمان و زمین پریشان و دگرگون شده و این نشانه بروز حادثه‌ای بزرگ است که از زمان عروج عیسی به آسمان چنین حادثه‌ای رخ نداده است. در همه جهان پراکنده شوید و جستجو کنید تا دریابید این حادثه چیست. شیاطین در سراسر زمین به جستجو پرداخته سپس نزد ابلیس آمده و گفتند: چیز تازه‌ای نیافتیم. شیطان گفت: من خود برای جستجوی آن حادثه سزاوارترینم. آنگاه از جانب کوه حرا به مکه وارد شد که ناگهان جبرئیل به او نهیب زد: بازگرد، خدا تو را لعنت کند. ابلیس گفت: ای جبرئیل، یک سوال از تو دارم. حادثه‌ای که امشب رخ داده چیست؟ جبرئیل گفت: محمد مصطفی صلی الله علیه و آله متولد شده است. ابلیس گفت: آیا من در آن بهره‌ای دارم؟ یعنی می توانم او را فریب دهم؟ جبرئیل گفت: نه، هرگز. شیطان باز پرسید: آیا در امت او راه نفوذی دارم؟ جبرئیل گفت: آری ای ملعون. شیطان لبخندی زد و گفت: به همین اندازه خوشنود شدم. در شب میلاد خاتم پیامبران به دستور خداوند در بهشت 70,000 قصر از یاقوت سرخ و 70,000 قصر از مروارید شفاف ساختند و آنها را قصرهای ولادت نامیدند. امام صادق علیه السلام معجزاتی که هنگام ولادت پیامبر اسلام آشکار شده بودند را چنین برمی شمارند: ابلیس از ورود به آسمان‌های هفتگانه محروم شد، شیاطین دور شدند، تمامی بت‌ها در بتکده با صورت بر زمین افتادند،
ایوان کسرا شکست و 14 کنگره آن سقوط کرد. آب دریاچه ساوه خشک شد. سرزمین خشک سماوه آب پیدا کرد. آتشکده فارس پس از 1000 سال خاموش شد. نوری از سرزمین حجاز برآمد تا به مشرق رسید. کاهنان عرب علوم خود را فراموش کردند. سحر ساحران باطل شد. بعد از ولادت پیامبر اینک نوبت آن رسیده بود که طبق عادات و رسوم اعراب او از مادر هم جدا گشته و در سن طفلیت به دست دایه‌ای سپرده شود. یکی از عادات بزرگان مکه این بود که از میان قبایل صحرانشین دایه‌ای برای پرورش فرزندان شیرخوار خود برمی‌گزیدند. از این رو عبدالمطلب بزرگ بنی هاشم و سرپرست حضرت محمد زنی عرب به نام حلیمه را برگزید تا حضرت محمد را شیر دهد. آری، حلیمه که زنی مهربان از قبیله‌ای به نام بنی سعد بود که در اطراف شهر طائف زندگی می‌کردند انتخاب شد. بدین ترتیب حضرت محمد دوران طفلیت را در آغوش گرم و مهربان حلیمه سپری کرد. به خاطر وجود بابرکت آن حضرت، برکت و خرمی نیز برای قبیله بنی سعد پدید آمد. حضرت محمد اندک اندک بزرگ شد تا اینکه در 6 سالگی همراه مادرش برای دیدار از اقوام و زیارت قبر عبدالله از مکه به سوی یثرب حرکت کرد. اما در بازگشت از مدینه آمنه بیمار شد و در محلی به نام ابوا چشم از جهان فرو بست و باری دیگر حضرت محمد تنها شد. ایمن که در این سفر همراه آنان بود، حضرت محمد را به مکه بازگرداند و او را تحویل پدر بزرگش داد. بعد از فوت پدر حضرت محمد، عبدالمطلب سرپرستی او را بر عهده داشت که این دوران نیز ناپایدار بود، زیرا آن حضرت 8 ساله بود که سرپرست و جدش عبدالمطلب را نیز از دست داد و کفالت آن حضرت بر عهده عموی بزرگوارش ابوطالب قرار گرفت. ابوطالب نیز به همراه همسرش فاطمه بنت اسد تمام سعی و تلاششان را برای تربیت پیامبر اسلام به کار بردند. ابوطالب تنها سرپرست حضرت محمد نبود، بلکه مانند پدر دلسوز و مهربان در حق آن حضرت رفتار می‌کرد و لحظه ای از رسیدگی به ایشان کوتاهی نمی‌ورزید و در زندگی و نحو تربیت او دقت به خرج می‌داد. در نزدیکی شهر قدیمی بصره معبدی بود که عابدی مسیحی در آن زندگی می‌کرد. در میان مردم مشهور بود که این عابد صاحب کرامات و پیشگویی‌های راستین است. این راهب به کاروان‌های تجاری از جمله کاروان تجاری قریش که از این منطقه به شام یا حجاز می‌رفتند هرگز توجهی نمی‌کرد. اما یک بار پیش از آن که کاروان قریش برسد، حاضران دیدند که راهب چشم به صحرا دوخته و منتظر است. وقتی کاروان قریش به میدان مقابل معبد رسید، راهب از آنها دعوت کرد که آن شب را در صومعه وی به صبح برسانند. حاضران از این کار بی سابقه وی شگفت زده شدند، ولی اندکی بعد راهب گفت: علت گرامی داشته قریش از سوی من تنها به خاطر وجود این کودک عزیز در میان ایشان است. آنگاه بین راهب و حضرت محمد سخنانی گذشت، از جمله اینکه راهب از ایشان خواست که بین دو شانه او را ببیند و حضرت اجازه داد. بحیرای راهب از جا برخاسته نزدیک آمد و لباس آن حضرت را از روی شانه‌اش کنار زد. خالی سیاه پدیدار شد و نگاهی کرد و زیر لب گفت: همان است. ابوطالب که نزدیک آن راهب بود پرسید: کدام است؟ چه میگویی؟ بحیرای راهب گفت: نشانه‌ای که در کتاب‌های ما از آن خبر داده‌اند. ابوطالب پرسید: چه نشانه‌ای؟ بحیرای راهب گفت: آینده این جوان بسی درخشان و شگفت‌آور است و اگر آنچه را من دیدم دیگران ببینند و او را بشناسند وی را می‌کشند. او را از دشمنان پنهان کن. ابوطالب گفت: بگو او کیست؟ بحیرای راهب گفت: در چشم‌های او علامت چشم‌های یک پیامبر بزرگ است و در پشت او نشانه روشنی در این باره میباشد. این بشارت بار دیگر در شام تکرار شد. در آنجا پیامبر اسلام با راهب دیگری دیدار کرد و آن راهب به مردم مژده داد که این پیامبر آخرالزمان است. پیامبرمان از این سفر به مکه بازگشت. همراهانش که در این سفر از وی کرامت‌ها و بزرگواری‌های بسیار دیده بودند، چون بازگشتند برخی از آنچه را که با چشم خود دیده بودند برای دیگر مردمان می‌گفتند و بدین ترتیب پیامبر در میان آنان به بزرگی و نیکی مشهور شد.
پیامبر در کودکی با یتیمی بزرگ شد. از همان آغاز کودکی مورد امتحان الهی قرار گرفت تا درس تحمل و بردباری را بیاموزد. در آن دوران پیامبر اسلام برای تامین مخارج زندگی در کنار عمویش به چوپانی پرداخت تا هم کمکی برای عمویش باشد و هم از شهر دور باشد. مردم مکه در طول مدت کودکی، نوجوانی و جوانی حضرت محمد کوچکترین خلاف اخلاقی از او ندیده بودند. او از همان کودکی هرگز بت نمی پرستید، دروغ نمی گفت، از کارهای زشت و ناپسند پرهیز می نمود و با عقل و کفایت بود. پایه‌های اخلاقی او در دوران جوانی استوار گشت و در آن زمان بود که به محمد امین مشهور شد، چنان که اعراب غالباً امانت‌های خود را به او می‌سپردند و از امانتداری و صداقت او سخن‌ها می‌گفتند. در دوران جوانی زمانی به این مقام رسید که عربستان یک پارچه فساد و هوس و پلیدی بود. حتی در بین پیران قبایل فحشا ادامه داشت. در این دوران ناامن بود که پیامبر به این مقام پاکی و امانت رسید. حتی در وادی حکیمانش در مورد نصب حجرالاسود شخصیت ممتاز و بزرگش نشان داده شد. پیامبر خدا از 13 سالگی همراه عموی خود شروع به تجارت کرد و در 20 سالگی در پیمان جوانمردان شرکت کرد. طبق این پیمان تمام افراد گروه موظف به کمک به ستم دیدگان می شدند. شرکت در این پیمان شروع آوازه حضرت محمد بود. روزها سپری می شد. حضرت محمد جوانی برومند شد. حضرت خدیجه که یکی از بانوان ثروتمند مکه بود، او را به دلیل امانتداریش عامل تجارت خود قرار داد و در نتیجه راستی و درستی و عقل و کفایت آن حضرت از تجارت سود فراوان عایدش گردید و طبعاً پیش از پیش مجذوب شخصیت و بزرگواری آن حضرت گردید. حضرت خدیجه به خاطر ثروت و زیبایی که داشت خواستگاران فراوانی داشت، اما دست رد به سینه همه آنها زد تا اینکه غلامش را به تجارت در شام فرستاد که حضرت محمد نیز همراه او بود. هنگامی که حضرت محمد با دست پر و با امانت نزد خدیجه برگشت و برکت‌های زیاد برای او به ارمغان آورد، باعث شد خدیجه به آن حضرت علاقه‌مند شود. وقتی که خدیجه به صداقت و امانتداری و تقوای حضرت پی برد، علت تجرد حضرت محمد را از ابوطالب پرسید که ابوطالب به ابراز علاقه خدیجه نسبت به محمد امین پی برد و به اتفاق حضرت محمد به خواستگاری خدیجه رفتند. حضرت خدیجه و پیامبر اسلام ازدواج کردند و پس از آن نیز حضرت محمد سالها به همان کار تجارتی همسر خود اشتغال داشت. پیامبر اسلام قبل از بعثت با اینکه در محیط بت پرستی بود، ولی هیچ وقت به بت‌ها تعظیم نکرد و پیوسته خدای یگانه را می پرستید. او در طول سال 1 ماه را به غار حرا می رفت و با خدای یکتا راز و نیاز می نمود تا اینکه در 27 رجب و هنگامی که 40 سال داشت در غار حرا به پیامبری مبعوث شد که ویدیوشو با جزئیات کامل قبلا ساختیم. اگر دوست داشتید از اتفاقهای شگفت‌انگیز بعثت پیامبر اسلام آگاه شوید، پیشنهاد میکنم این ویدیو را حتما ببینید. برای دیدن ویدیوهای جدید ما، چنل پیامبران و پادشاهان را سابسکرایب و زنگوله را فشار دهید. همچنین برای حمایت از ما کافی است این ویدیو را لایک کنید. ممنون از اینکه تا انتها منو همراهی کردید. تا دیدار بعد، الله یار و نگهدارتون.